приложить нашим гостям. В принципе, вот несколько фотографий номеров разного. Вот наши рестораны, наши услуги. Это вот второй ресторан «Курсор», который находится на крыше. Under shady jacaranda, bougainvillea and acacia trees. جوانان ورزش و سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد عملی نمودن سازوشنامه همکاری میان تاجیکستان و ترکمنستان در بخش توریسم و رشد مناسبت‌های دو جانبه سودمند در آینده به خاطر دو گرفت سیاحان، به خاطر جلب سرمایه خارجی دو جانبه و به خاطر تامین اشتراک فعالانه شرکت‌های سیاحی دو دولت در بازآموزی بازار توریستی دو جانبه امروز در شهر دوشنبه نشست شرکت‌های توریستی تاجیکستان و ترکمنستان با دعوت به واسطه جنوب تاجیکستان دور گردیده ایستاده است و امروز روبرون پولشناسان بخش توریسم ترکمنستان در جمهوری تاجیکستان قرار دارند دوام 3 روز بازار توریستی تاجیکستان امکانیت‌های رشد اینفراستراکتور، امکانیت‌های جلب سیاحان به تاجیکستان و خدمت رسانی توریستی تاجیکستان رو آموخته ایستادند. همزمان ضمن این چوره‌بینی ما کوشش می‌نماییم که بین شرکت‌های توریستی تاجیکستان و ترکمنستان مبادله افکار سودمند با بررسی سازوشنامه‌های منبع همکاری و با دو گرفت خط‌سیرهای توریستی برای جلب سیاحان ترکمنستان و تاجیکستان و همزمان تاجیکستان و ترکمنستان به خاطر دوستی ملت‌ها، برای اینکه ما دیده ایستادیم که امروز مناسبت روبرون دولت‌های تاجیکستان و ترکمنستان و حکومت‌ها خیلی خوب برامون نشده است، یک مناسبت دوستانه است و ما در این زمینه کوشش میکنیم که به خاطر معرفی فرهنگ ملت‌ها، به خاطر معرفی عنعنه‌های نیک ملی و دوستی ملت‌ها ما توسط جلب سیاحان ترکمنستانی به تاجیکستان و تاجیکستان به ترکمنستان با دستگیری به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان و توریسم رو یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک رشد اقتصادی ملی اعلام کردند. نسبت به همین دوره سال گذشته به تاجیکستان 63340 نفر سیاح وارد گردیده است و سال گذشته به کشور 27207 نفر که این یک مرتبه زیاد می باشد، یعنی 36000 نفر نسبت به همین دوره سال گذشته سیاح به تاجیکستان زیاد وارد شده ایستاده است در 3 ماه اول و ما کوشش کرده ایستادیم که علاقه موسم توریستی از ماه مای سر شد و شماره زیاد سیاحان امروز به تاجیکستان اومده ایستادند.